با سلام، توی این ویدیو تصمیم داریم تعویض رم دستگاه سونی SPF 152 رو آموزش بدیم. برای این کار دستگاه باید خاموش باشه و باتری رو از دستگاه خارج کنیم. در صورتی که باتری رو دستگاه باشه، برق داخل مادربرد وجود داره و ممکنه به دستگاهمون آسیب برسونه. خب برای این کار دستگاه رو برمیگردونم. ابتدا باتری دستگاه رو خارج میکنیم به این صورت. خب ابتدا درب رم دستگاه رو باز میکنیم. به این صورت. برای تعویض رم ابتدا باید زبون‌ها رو خارج کنیم و رم رو از داخل دستگاه جدا کنیم. برای جا زدن رم اونو داخل شیارا قرار میدیم و اونو به سمت پایین فشار میدیم.